چند روز از اولین تهاجم اسرائیل به ایران و آن انفجارهای وحشتناک گذشته بود. ما جایی را نداشتیم تا از شهر خارج شویم. ماندن در خانه و فقط خواندن خبرها کم کم باعث بی‌حوصلگیمان شده بود. با همسرم تصمیم گرفتیم برویم بیرون و گشتی بزنیم و خریدهای ضروری را انجام دهیم. در اتوبان در حال رانندگی بودم که یک نیسان آبی توجهم را جلب کرد. باربندش بزرگتر از حد معمول بود و آن را با یک پارچه برزنتی بزرگ پوشانده بود. یک لحظه تمام خبرهایی که درباره کشف پهپادها خوانده بودم را در ذهن مرور کردم. کمی سرعتم را بیشتر کردم تا از سمت شاگرد به چهره سرنشینانش نگاهی بیاندازم. نزدیک شدیم. شیشه هایش کمی دودی بود اما چهره خشن راننده با آن سیبیل بزرگ و شاگردش را دیدم. یک لحظه با آنها چشم در چشم شدم و سریع سرعتم را کم کردم. شرایط در چشم ما عادی به نظر نمی رسید. همسرم گفت اگه زیر اون برزنته یه پهپاد پنهون کرده باشن چی؟ اینا مشکوکن. میدونی که من شم پلیسی قوی دارم. جواب دادم حالا همه ماجرا رو به اسم خودت نزن، اول خودم دیدمشون. کمی جلوتر نیسان سرعتش را کم کرد و جایی در کنار اتوبان ایستاد. من هم کنار زدم. راننده پیاده شد و نگاهی به سمت ما انداخت. واقعیتش کمی ترسیده بودم، اما نباید کم می آوردم. برای اینکه مشکوک نشوند از ماشین پیاده شده و در صندوق را بالا دادم و یک بطری آب برداشتم. بعد در حالی که زیر چشمی آنها را زیر نظر داشتم آب را روی شیشه جلو خالی کردم. همسرم هم شجاعانه پیاده شد و دستمالی به من داد و مشغول تمیز کردن شدیم. با آنها فاصله داشتیم اما کاملا احساس می‌کردم مضطربن و یک جای کارشان میلنگد. کمی بعد راننده نیسان سوار شد و دوباره راه افتاد. رفتارمان کاملا طبیعی بود و خوشبختانه به ما مشکوک نشده بودند. معلوم بود که کارمان را بلدیم. ثانیه‌ای بعد ما هم پشت سرش حرکت کردیم. وارد یک خیابان فرعی شدیم. حواسم بود فاصله‌ام را حفظ کنم و سبقت نگیرم. همسرم شماره پلاک نیسان را برداشته بود. فقط منتظر یک نشانه بیشتر بودیم تا به همون شماره هایی که این روزها مدام برایمان پیامک میشد اطلاع دهیم. اما من دلم میخواست تا انتهای ماجرا بروم و دست پر خبر بدهم. از یک پیچ گذشتیم که یکو دیدم نیسان جلوی ما توقف کرده. همان موقع 2-3 ماشین از کنارم گذشتند و فرصت سبقت گرفتن و فرار از مهلکه از من گرفته شد و به ناچار ترمز زدم. راننده نیسان در ماشین را باز کرد و آمد سمت من. سریع شیشه ها را دادم بالا و درها را قفل کردم و به خانومم گفتم که موبایلش را هم دم دست داشته باشد و فیلم بگیرد. قفل فرمان در دستم بود و آماده حمله بودم. مرد با دست اشاره کرد تا شیشه را پایین بدهم. با سر جواب منفی دادم که پایین نمیدهم. از همانجا با لهجه کرمانشاهی گفت به خدا پشت نیسانم هیچی نیست. جواب دادم به من چه؟ ما به شما چی کار داریم؟ دوباره گفت مرد حسابی 1 ساعته داری تعقیبم میکنی. بعد برگشت پشت نیسانش و پارچه رو زد بالا. واقعا خالی بود. شیشه رو دادم پایین و او دوباره آمد سمت ما و گفت توی این چند ساعتی که برای کار اومدم بیرون همه از من میترسن. هی را میافتن دنبالم. شما اولین نفر نیستی. جان عزیزت، ماشینم خالیه. نه پهپاد دارم، نه تفنگ، نه فشنگ. فقط دنبال یه لقمه نونم. مرد دستهای پینه بستش را جلو آورد تا با من دست بدهد. پیاده شدم و در آغوشش گرفتم.